مایندست من بسیار بسیار روی ورود و روی موفقیت تمرکز بالایی داره. یعنی ما چه الزاماتی برای ورود داریم، چه الزاماتی برای موفقیت داریم، اینا رو باید بریم پیدا کنیم، انجام بدیم، موفق بشیم. حالا با این استراتژی من جای شما باشم چیکار میکنم؟ سلام، خوب هستی؟ مرسی، وقت شما بخیر باشه. سلام باشید، ممنون از محبتتون. ببخشید من دفعه قبلی یکم دخترم بیدار شده، یکم درگیر شده، نتونستم. نه خواهش کن. خب ببین، شما سنتون 25 امتیازیه، خب مدرک دکترا رو بدیم 15 امتیاز، سابقه کارم بدیم 15 امتیاز، میشه 55 امتیاز خالص. حالا به این ناتی 5 امتیاز رو اضافه بکنیم، تا سقف 20 امتیاز زبان رو اضافه بکنیم و 10 امتیاز همسرم میتونیم اضافه بکنیم. یعنی میشه اینو تا 90 برد بالا به عنوان حالا افزایش امتیاز. خب حالا بعد این برنامه‌تون چیه؟ یعنی هدف چیه؟ برنامه چیه؟ پتانسیل اقدام هست؟ ببینیم که مسئله‌تون چیه تا یکم بیشتر بهش ورود بکنیم. آقای هماپور عزیز، من حقیقتاً یه مقداری سر این مسئله برام پیچیده شده که من از طریق همون رشته خودم داروسازی بیام اقدام کنم، که حالا پرسیدم به هر حال بعد امتحان کپس داد که میتونی خارج از خاک استرالیا بدیم و بعد وارد اونجا شد و از یه دونه داروخانه میشه کارورزی یک سال بعد انجام بدیم و بعد امتحان اورالو کتبی داره از این طریق، یا از یه دونه ساب کلاس دیگه که حالا همکاران شما از اون طریق اقدام کنیم که بهتر بعد بیایم این کار رو انجام بدیم؟ چون یکی از معضلاتی که هست، حالا من با وجود همسر و بچه، این کار اونجاست که به هر حال آدم میخواد بیاد اونجا و این با قول معروف یعنی پرمیشن رو بگیره که بیاد اونجا، چجوری مثلا کارش چی میشه؟ کار تو استرالیا چی میشه؟ بله بله، در حالتی که کپس رو داده باشین یا نداده باشین؟ نه خب شما سلام میدونید که مثلا من کپس رو بدم، چون هم امتحان اون وقت پی تی رو باید ما بدیم، هم کپس رو بدیم، یکم پروسه سنگین بکنم بشه، یا حالا سلام میدونید که جفتش رو بگم یک سالی طول بکنم. ببین 100% مسیر موازی، اگر که نظر من بخواییم، یه آقای دکتری هم امروز داشتیم اول جلسه که حالا ایشون پزشک عمومی بودن، مسیر موازی برای این که اصلا دلیلی نداره ما اینا رو اصلا دیگه تفکیک بکنیم. کپس که باید داده بشه که من بتونم به عنوان داروساز تو استرالیا کار بکنم، فارغ از پروسه مهاجرتی، اصلا کاری من به اون ندارم. پروسه مهاجرت هر چیزی که باشه، ما باید کپس رو امتحان بدیم تا تو استرالیا بتونیم کار بکنیم باش. خب بس کپس رو ما استارت بزنیم. حالا رشته داروسازی، ریتیل فارمسیست، رشته ای که خیلی خوبم است برای مهاجرت. یعنی شما اگه کپس رو بدی قبول بشی، با احتمال بسیار زیادی رو ریتیل فارمسیست میتونی دعوتنامه بگیری. ولی خب دادن کپس یه مقدار ممکنه زمان بر باشه. شما در کنارش میتونی بیای، مثلا میگم با یه رشته مثل فارمسی تکنیشن، یا مثلا با اینداستریال فارمسیست مثلا، خب و حتی رشته های دیگه، رشته زیاده، یه دونه اسسمنت بگیری از ویتاسس، بیای مسیر رو بندازی بیاد جلو و اون به صورت موازی هم کپستو بیاری جلو. حالا برای شما بدترین سناریو، برای من بهترین سناریو ممکنه دیگه، که شما به دعوتنامه برسی. بدترین سناریویی که به شما میگم، به شوخی میگم، یعنی اینکه ممکنه یه اسسمنت اضافه گرفته باشی اینجا. خب کسی که دعوتنامه خودش رو به دعوتنامه استرالیا برسونه، دیگه براش مهم نیست که یه دونه اسسین وسط مثلا پول بیشتر داده رفته گرفته. شما باید به نظر من بیشتر به شانستون فکر کنین تا اینکه مثلا یه مسیر رو به خاطر یه دونه اسسمنت باز بکنم یا باز نکنم. قطعاً باید باز کنید. خب یعنی میشه که ما مثلا من کپس رو در کنارش بخونم، بعد از یه طریق دیگه ساب کلاس دیگه اقدام کنیم، بعد یوهایی که اگه کپس اوکی شد عوض کنیم؟ نه ببین این سوال نشون میده شما الان آگاه نیستی بهش. خب یعنی دقیق نگرفتی هنوز موضوع. این خیلی مهمه شما آگاه بشی به موضوع دقیق. ببین ما چرا کپس میدیم؟ الان ما چرا بهم کپس میدیم؟ درست میدیم که اونجا به عنوان دکتر داروساز بتونیم قبول کنم مدرکمون رو دیگه، یعنی آفیشیالی داروساز. خب حالا فرض کن اصلا اونم بذاریم کنار، دیگه چه کپس به ما چه کمکی میتونه بکنه؟ برای کار دیگه، برای پیدا کردن کار. نه اصلا کلا همه اینا رو بذاریم کنار، کارو کاری ندارم. به جز اون چه کمکی کپس به ما میکنه؟ بکنم اسسمنتتون قوی تر میکنه دیگه، یعنی مدارکمون رو برای گرفتن پذیرش قوی تر میکنه.
خب ببین، ما یه رشته داریم به نام ریتیل فارماسیست. خب برای اینکه از اون رشته بخوایم برای مهاجرت اقدام بکنیم باید کپس بگیریم. من کاری به کار در استرالیا ندارم، اون اصلا فراموش کن، بذارش کنار فعلا. برای اینکه ما بتونیم از ریتیل فارماسیست معادل سازی مدارک بگیریم، آزمون کپس الزامیه اونجا تو اون مسیر. خب حالا چرا ما تو اون مسیر بریم؟ به خاطر اینکه خیلی مسیر خوبیه، به خاطر اینکه ریتیل فارماسیست جز رشته‌ایه که خیلی شانس دعوتنامه گرفتن زیادی داره برای مهاجرت. بس ما تو این سناریو میریم کپس میدیم که شانس مهاجرتمون رو بیشتر کنیم از مسیر ریتیل فارماسیست. خب حالا ما اینو بذاریم کنار، یک سری سازمان‌های دیگه هم داریم که میتونیم از اونها هم بریم معادل سازی بگیریم، جدا از کپس، کاری به کپس، جدا از ریتیل فارماسیست و کپس. مثلا اینداستریال فارماسیست، سازمان بتسس اینو بررسی میکنه. مثلا فارماسی تکنیشن، سازمان بتسس بررسیش میکنه. و کد رشته های دیگه، کوالیتی اشورنس منیجر و کلی کد رشته. خب ما داریم میگیم که چون اینها آزمون ندارن، شما بیا یه دونه هم از اینا بگیر، اینا دیگه آزمون ندارن، اینا دیگه کپس ندارن، شما باید برایش سابقه کار فقط بیاری تا بتونی اسسو بگیری. یه دونه از اینا بگیر فعلا، بنداز ببر جلو باهاش پروسه‌تو، بذار خودش شانس باز کنه برات. در کنارش شما چون کپس و اول و آخر باید بگیری، خب برو کپس هم بگیر. روزی که کپس رو گرفتی، با اون کپس هم میریم برای ریتیل فارماسیست هم یه دونه اقدام میکنیم دوباره جدا. یعنی دو تا پروسه رو تو برای مهاجرت تو مسیر میندازیم. حالا شما اینا هر کدوم جواب داد، اومدی رسیدی استرالیا، حالا اون کپست رو برمیداری باهاش میری کارم پیدا میکنی. متوجه شدی؟ شما باید اینا رو اصلا تفکیک کنی کاملا. حالا راه خوب چیه؟ من نظرم رو بگم ببین که چقدر میتونه کمک بکنه. اول من بگم استراتژی من ورود به استرالیا است. یعنی من ادوایسی که میدم گرسنه ورودم من. ممکنه یکی دیگه استراتژی متفاوتی داشته باشه، ممکنه یه همکار دیگه نوع دیگه ای فکر کنه. مایندست من بسیار بسیار روی ورود و روی موفقیت تمرکز بالایی داره. یعنی ما چه الزاماتی برای ورود داریم، چه الزاماتی برای موفقیت داریم، اینا رو باید بریم پیدا کنیم، انجام بدیم، موفق بشیم. من نگاهم اینجوریه به مسئله. برای این هر سلوشنی که میدم، سلوشن ورود درش خیلی قویه. تو سلوشنایی که من میدم، ورود قانونی، من با ورود مثلا توریستی بگیر بیا پناهنده شو، اینا اصلا کاملا باش مخالفم، با ورودایی که به درد بخوره. حالا با این استراتژی اگه من کیس مثلا من جای شما باشم چیکار میکنم؟ میرم یک آزمون کپس رو شروع میکنم برای خوندن و اونجا هم خودمو علاف نمیکنم، میرم دنبال مسیر کوتاه. کپس رو چجوری باید یاد بگیرم؟ یه سری جزوه داره، یه سری پلتفرم داره، $500 $1000 عددشو نمیدونم دقیق، میرم بهشون میدم، تو پلتفرم ثبت نام میکنم، جزوه ها رو میگیرم، تست میزنم همونجا، شاید حتی برم یه معلم بگیرم، بهش پول خصوصی بدم، بگم بیا به من بگو تریکاشو، بگو راهاشو، بگو منو تست کن. من از این مسیر میرم جلو. تا اینکه خب داریم دیگه، بچه‌ها میرن تو گروه های تلگرامی، یه عمر خودشون اونجا درگیر میکنن، جزوه ها رو میخوان همه رایگان برن خورخور از همه بگیرن، یک کلمه یک کلمه میخوان از آدما اطلاعات بگیرن. مشکلی باهاش ندارم، نمیگم بده، ولی مسیر دیگه هم فقط میخوام بگم بدونی که هست که بشه باهاش خیلی سریعتر رفت جلو. بعد به موازاتش میرم سازمان وت اسس و یه دونه اسسمنت میگیرم از یه کد رشته‌ای مثل اینداستریال فارماسیست، فارماسی تکنیشن یا یه چیزی که به دردم بخوره. اساس متخصصم هم میگیرم. بعد از اینکه اساس متخصصمو گرفتم، میرم سراغ زبان، یه نمره زبان میارم. زبانمو که گرفتم میرم ثبت امتیاز میکنم و اینا رو جاری میکنم. یعنی حالا 190 و 491 جاریش میکنم. و بعد میرم سراغ ویزای تحصیلی. یعنی بعد از اینکه این کارا رو کردم دیگه وای نمیستم ببینم به کجا میرسه. میرم تارگت میکنم رو تحصیلی. تحصیلی هم یه دونه مثلا یه مستری چیزی، حالا تو فضای پابلیک هلس یه چیزی که حالا به درد بخور باشه، یه مستر اپلای میکنم. اگه ریجکت شدم مهم نیست، چون از اون بر اسکیل ورکرم دارم انجام میدم، ریجکتیش هم هیچ تاثیری رو نمیذاره. اگه قبول شدم پامشم میام استرالیا، اون ادامه اون مسیرا که کپس و اسسمنت و اسکیل ورکر ایناست که سر جاش داره میره جلو. سوال بعدی رو از شما بپرسم آقای هما بود. این مثلا ما ویزا شدیم و اومدیم تو خاک استرالیا، حالا چه موقت چه دائم، سوال من اینه که هم وقت به استرالیا باشیم؟ یعنی ما میتونیم بیایم استرالیا بعد برگردیم؟ یعنی بعد یه چند سالی فور کنیم
که بعدش مثلا PR به ما بدن یا نه صرفا مثلا مثل جاهای دیگه که حالا چند سال پر میکنن برمیگردن، یا باید حتما شاغل به کار باشین یا میشه شاغل نباشین با حال اقامت گرفتین بریم بیان که حالا سال پر کنیم که بتون PR بگیریم. نه خب پی آر که ببین 189 یه ضرب پی آر میشه، 190 یه ضرب پی آر میشه، 491 ویزای موقتیه که باید بیایم تو استرالیا 3 سال تو استرالیا زندگی بکنیم تا پی آر بشه. حالا هر کدوم از اینا یه مسیر متفاوتی داره دیگه، پی آر ها که از اول پی آرن، 491 هم باید 3 سال زندگی بکنیم. حالا مثلا اونه که پی آر هم مثل 190 189 اگر مثلا بیایم حالا خود استرالیا زندگی نکنیم یعنی بریم بیایم، بعد اون تبدیل به پاسپورت میشه یا نه باید حتما بیایم؟ 3 سال تو 5 سال باید بمونیم تا پاسپورت بگیریم. بعد حتما باید کارم بکنیم یا نه لزوما؟ نه نه کار مهم نیست، برای هم اون 491 هم که پی آر نیست باز فرقی نمیکنه، کسی بخواد اونو با 491 هم بیاد پاسپورت بگیره باید بیاد بمونه، یعنی در نهایت ما باید 3 سال 4 سال بیایم استرالیا بمونیم تا پاسپورتمون رو بگیریم. یه دونم در مورد امتحان ناتی های هماپور سوال داشتن، امتحان ناتی رو من خیلی شنیدم، حالا 5 امتیاز داره ولی جای خاصی نخوندم دیتیلش، یعنی مثلا مثل امتحان پی پی ای، یعنی مثلا باید یه کلاسی رفت و به قول معروف یه دوره گذرون که امتحان رو داد، سوالات سورس داره ناتی آزمون ترجمه است، حالا یه مقاله ما داریم بچه‌ها بفرستم براتون که کامل توضیح داده، ولی ما الان یه دور برگزار کردیم ناتی رو تو تهران، یه ممتحن ناتی رو آوردیم که یک دوره ورکشاپ 2-3 ساعته میذاره و بچه‌ها بعدش هم میرن امتحان میدن، یعنی ناتی آزمون پیچیده‌ای نیست، مثلا الان که دیگه با یه ممتحن رسمی ناتی داریم دوره ورکشاپ میذاریم، یه دونه گذاشتیم اولش انجام شد همین یکی 2 هفته پیش تو تهران بود. خیلی راحته، یعنی ناتی رو شما میتونید رو 5 امتیازش حساب کنید، چیز پیچیده‌ای نداره ناتی. سوال آخر هم بپرسم مزاحمتون نشم یا همانپور، ما حالا با هر ساب کلاسی که حالا صحبت کردیم با هم، حالا چه من کپسه رو بگیرم بیام چه حالا از طریق یکی از اون تکنیشن فارمسیست یا کسی یا فارمسیست من وارد حالا اونجا بشم و ویزا بشم، اونجا شما خدماتی حالا نمیدونم حالا در مورد گلدنتون شده بودم سری کنگوهای قبلی هستن کمک میکنن شما حالا باید کمک کنید، یه همچین چیزی برای خیلی عالیه که شما این کار رو انجام و به وجود اومده، میخواستم ببینم برای پیدا کردن شغل شما کمک میکنید یا حالا مثلا کانکشن هایی هستش که آدم بتونه حساب؟ آره ما یه دوره پس فایندر رو داریم، یه دونه جاب فایند رو داریم که خب این دورهایی که همینجا میگذرونی با ما به نظر من کافیه، یعنی همین دو تا دوره انقدی کمک میکنه که دیگه شما نیاز به دورهای رزومه نویسی و اینکه ببین رزومه هاتون بدین کاریابی های اونجا درست بکنن و اینکه آموزش مصاحبه بگیرین، اینا همه اینا رو ما راه میندازیم توی اون دوره کارتون رو. برای کانکشن هم خب آره کانکشن تو استرالیا زیاد داریم، ولی خب مدل استرالیا خیلی فرق داره با ایران، یعنی اینجوری نیست که یه کانکشن شما پیدا کنی با اون بری سر کار، ولی کانکشن میتونه کمک کنه که تجربه هاش رو بگی که اون تجربه ها به درد شما بخوره برای استفاده، اینجوری آره 100%. اتفاقا کانکشن داروساز زیاد داریم، ما الان اینجا داروساز تو استرالیا چه چون خیلی از داروساز ها با ویزای بیزینسی اومدن استرالیا مدتی که باز بوده، خیلی هم زیادن تعدادشون، بچهای داروساز اینجا زیادن تعدادشون، هم کسایی که اومدن اینجا و حالا جوان‌تر بودن مثل خود شما و لایسنس رو گرفتن و دارن کار میکنن، یعنی دارن کار داروسازی میکنن، آره اینجوری زیادن، یعنی تقریبا تو همه شهرها ما داروساز داریم الان تو استرالیا. هزینه استرالیا رو هم به من میگیم که با چند دلار زندگی خوبی میشه داشت؟ والا خیلی سوال نسبیه، خب چون نمیدونم زندگی خوب تعریفش چیه، هر آدمی ممکنه یه تعریفی بکنه زندگی خوب، برای همین خیلی سوالش نسبیه، نمیدونم من یه ذره کلا چون آدم دیتیل گراییم سوال باز برام خیلی سخته، یه دفعه پنیک میکنم رو سوالای باز چون نمیتونم کلی جواب بدم، ولی اگه همین جوری بر اساس کلی چیزی که یاد گرفتم که میگن که یه جوابی بده بهتر از اینکه هی بگی نمیشه جواب داد، مثلا با بین مثلا 5 تا 7 هزار دلار تو استرالیا میشه یه زندگی نسبتا راحت داشت برای یه آدم، ولی خیلی بازه مثلا چند تا بچه داره اون آدمه، نمیدونم کدوم شهر داره زندگی میکنه، ولی این چیزی که فیت میکنه، یعنی بین 5 تا 7 هزار دلار میشه تو استرالیا
راحت زندگی کرد. ولی خب حالا مثلا سیدنی ممکنه اون هفته رو بخواد، ملبون کمتره رو بخواد، ادلید حتی کمترم بشه، تو این رنج هست. بسیار ممنون و متشکرم. خیلی ممنون لطف کردید. قربون شما، ممنون از شما، مرسی. خب مرسی از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم مطالب ویدیو براتون مفید بوده باشه. میخوام ازتون خواهش بکنم که این ویدیو رو لایک بکنید و در کامنت ها به ما بگید که چه مطالبی رو شما دوست دارین که اون مطالب رو براتون آماده بکنیم و در کانال آپلود بکنیم. مرسی از اینکه هستید. فعلاً.